اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مباحثی که شروع کردم درباره حجاب است و دلایل عقلی و منطقی در آن درباره‌اش گفتگو و بحث مونی. ساعت می‌خواهیم یک داستان‌هایی که سبق آموز است و در تاریخ تشیع در مختلف تاریخ علما، زندگی علما یا حتی در زندگی ائمه اطهار علیهم السلام رونما شده، اونها رو می‌خواهیم بیان کنیم. یکی از داستان‌هایی که عبرت آموز است و او مربوط به چشم چرانی، یعنی به طرف ناموس مردم توخ است که بعضی از افرادها منی سوسایتی‌ها منی مختلف معاشره که زندگی منن طرف ناموس مردم توخ منن. لذا این داستان بسیار جالب و در عین حال بسیار حقیقی هم هست. در 3 سال پیش تقریبا میتر این داستان دمزی ایران که واقع شده. داستان از این قرار است که یک مؤذن، یعنی که کسی اذان میده، دگاه زمان در برای مینار که بال میشد، میناره بال میشدن و از اونجا اذان میدادن و از مردم طرف نماز میمدن. یک مؤذن همیشه اذان میداد، بسیار خوبصورت هم اذان میداد. بس قضای الهی یک زندگیش مختصر میشه و از دنیا موره. در جای ازی که است دویمنه بیرار از مایا او هم اذان میده، میتر کارهای ازی بیراری اولنی کلان بیرار است اذان که است میده و انجام میده این وظیفه الهی را. باز که است وقتی که این ممره مردم مایا طرفی سیمنه بیرار ازی که علی تو باید اذان بدی و دیوتی بیرارای خود تو انجام بدی. این بچه که است بالکل انکار نسیم نبیرارش میگه ما دیگه اذان نمیدم. اونا سوال میکنه که چرا اذان نمیدی؟ واقعا پیسه‌ش کم است، ما تو دبل پیسه میدی. به هر حال از منی خانه شما یا اذان شده شما تو که است طرف این کار رو باید انجام بدی. این میگه نه، اگر اذان بدم از میناره که است اذان نمیدم. اونا میگه خب چرا علت چیه؟ میگه علت چی است که اول نبیرار ما میتر دویم نبیرار ما وقتی که ناممرن جان کندن وقتی که نزدیک میشه این در حالت احتضار است دیگه. اونجی بیراری کلان ما که ما زره و بریسترش سوره یاسین میخوانم، این اونجی که است سوره یاسین نمیخوانه. کوشش میکنه که کلمه بخوانه، کلمه نمیخوانه. سوره یاسین بچی ما، قرآن تلاوت چی بچی ما، همینطور دویم نبیرار ما بسیار پریشان میشم، نگران میشم که خدایا این چی مسئله است؟ بیرارای از مخ مؤذن بوده، مردم طرف نماز دعوت میداده، در آخرین وقت درو چرا اینها کلمه نمیخوانه. به هر حال از یک جایی که خداوند لطف مونه و ما شوخاو میگردم همینطور سوال پرسانم از بیرار خو در عالم ارواح که به این قصه چی است؟ شما خو مؤذن بودین، اذان میگفتین، اردوی شما در حالت احتضار درو کلمه نمیخواندین. اونها میگه ما ٹھیک که اذان میدادی، لیکن یک عادت بد بود که ما در میناره که بال میشدی تمام خانه ها مردم معلوم میشد و ما زونجی که است چشم چرانی میکردی طرف ناموس مردم، ما توغ میکردی، نگاه میکردی طرف ناموس مردم. از او خاطر ما از خاطر ازی در حالت آخر ما نتونستیم که کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله را بخوانیم. لذا عزیزان من اگر توخ کنیم دمنی سوسایتی از ما چشم چرانی و طرف ناموس مردم توخ کدو را ایتر رواج پیدا کرده که کس ایره گناه خیال نمونه. منی عرصیه توخ کنیم دختر تا بچه تا خب اینم یک توخ کدو است. روابط دمنی سوشال میدیا اینها که یک قسم توخ کدو هسته. من گلی کوچه ها که دخترو مورا گروم خدا نخواسته به حجاب باشه و از بچه توغ منه. لذا علاوه ازی که اینا اثرات منفی در من یک سوسایتی داره، ساعت اینها عزیزان من، برادران من، جوان های عزیز خواستن شما جوان احرمگم، اینها اثری منفی معنویش می است که از این دنیا انسان به ایمان موره و او بیمانه که در منی عالم برزخ و منی در روز قیامت چی گناه ها که در انتظارش است او در جای خو. لذا امیدوارم که ما شما طرف ناموس مردم، طرف دختروی مردم، طرف فیملی مردم که است تو که است نکنیم. همیشه کوشش کنیم که اگر یک جای به حجاب هم حتی هست در یک عرصی، اگر اونجا همون زمینه گناه هست اونجا ما نریم. خداوند متعال تمام از مورد استهای از مور بگیره و عاقبت از مور بخیر ختم کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.